نکات مهم در زمان تولید نشا قسمت اول. در زمان پر کردن این سینی های نشا ما میتونیم از ترکیباتی مثل خاکبرگ، کود حیوانی پوسیده و چیزای این چنینی استفاده بکنیم؟ نه، به هیچ عنوان ما نمیتونیم بیایم از این تیپ مواد در زمان آماده سازی بستر کاشت استفاده بکنیم. چرا؟ چون اولا به شدت سفت میشه. یعنی اگه بیاد داخل این، شما تصور بکنید داخل این بیاد و خاک بریزین، خب، یا اصلا خاکبرگ بریزین، اصلا ریشه بیچاره نمیتونه حرکت بکنه. خب دوما به جای اینکه یک بستر سالم باشه، حتما یک بستر آلوده است که هزار یه دونه مشکل میتونه برای عذرخواهی میکنم ریشه نشا ایجاد بکنه، برای بعض ایجاد بکنه. خب و نکته خیلی مهم دیگه ای که داره، ببینید ما اگر دقت بکنید دوستان این قسمت رو نشون بدن، خب ما حتما باید بیایم در زمان کاشت نشا دقت داشته باشیم. دقت بکنیم به این قسمت ها، کاملا یک بستر یک دست باشه. ما اگر بیایم از خاک استفاده بکنیم یا از ترکیبات غیر استاندارد استفاده بکنیم، به هیچ عنوان یک بستر یک دست نخواهیم داشت. پس در زمان حالا تولید یا پر کردن سینی های نشا، موادی که میتونیم ازش استفاده بکنیم کوکوپیت، پرلیت، حالا مقدار خیلی کم، و پیت ماسته. شاید چیزای دیگه باشه که حالا دیگه من حضور ذهن ندارم. مورد دیگه که خیلی باید در زمان کاشت نشا به کاشت بذر به اون دقت بکنیم، عمق کاشت. شاید برای شما هم همیشه سواله که عمق صحیح کاشت بذر چقدره؟ بعضیا میگن یه بند انگشت، بعضیا میگن 2 بند انگشت. اون عمق صحیح چقدره؟ ببینید دوستان، عمق صحیح برای انواع بذرهایی که میخوایم در گلخانه یا جای دیگه کاشت بکنیم یه چیز ثابته، 1 تا 1.5 برابر ارتفاع بذر میشه عمق کاشت بذر. یعنی اگر مثلا بذر نیم سانته، خب عمقش میشه چقدر؟ نیم سانت تا 75 سانت، مثلا 1 سانت میشه 1 سانت تا 1.5 سانتی متر در داخل بستر کاشت در سینی های نشا. بذرمال در کاشت بذرهای مورد استفاده در کشت‌های گلخانه لازم هست یا نه؟ ببینید دوستان، بذرهای مورد استفاده در کشت‌های گلخانه‌ای عمدتاً جزء بذرهای مدرن هستند و این بذرها در شرکت‌ها و کارخانه‌ها میاد و به صورت حالا اتوماتیک اون کارهای بذرمال و جور چیزا میاد و انجام میشه. به همین خاطر بذرهایی که ما در کشت‌های گلخانه‌ای و در تولید بست نشا استفاده می‌کنیم عموماً به بذرمال نیازی نداره. بعضیا میان اصرار دارن که حتما قبل از کاشت بیان و بذرها رو بخیسونن. برای خیسوندن هم شما میتونین 1 تا 2 ساعت بذرها رو داخل یک آب ولرم قرار بدین، بعد اونا رو خارج بکنین، داخل یه دونه پارچه حتما پشمی بریزین تا اون آبش بره و بعد بلافاصله بعد از اون حتما نسبت به کاشت بذرها در داخل سینی های نشا اقدام.